خداحافظ. نه شروین، نمیتونی اینطوری بدی. شروین نمیتونی اینطوری تنها بذاری. شروین وایستا، شروین وایستا، التماست میکنم. دوتا عاشق جدا کردیم مامان. بعد گریت برای چیه؟ ها؟ بچم از وقتی ازدواج کرده خندیدن، شیطنت، شادی، همه چیزو یادش رفته. فقط یه بار حرفمو بشنو. دلیلی برای گفتن و شنیدن نمونده. آیسان بدون تو میمیره. تصمیم تو تصمیمه همه ماست. حتی اگه بخوای برگردی پیش شروین یا ازش جدا بشی، ما پشتتیم. यार की गली में मर जाना इश्क है, पल में बना दे जो दीवाना इश्क है. اینا سندای شرکته. این خونه را هم به اسمت کردم. من مالکیت هیچی تو این خونه رو ندارم. شروین آخه چرا؟ بهت گفته بودم. الان دیگه به این خونه و به هیچ کاری ندارم. قبلا هم یه بار سعی کردم از این خونه برم. عشق شماها دوباره برم گردوند. امروز دارم حس میکنم بزرگترین اشتباه زندگی ما کردم. نه، با برگشتنم انقدر به زندگیم ضرر زدم که شاید تا عمر دارم نتونم جبرانش کنم. اینکه آیسان باز برگرده تو زندگیم یا نه رو نمیدونم. تصمیمش با خودشه. ولی شماها با هم انقدر من از چشم آیسان انداختین که شاید دیگه نتونم رو پا بمونم. واسه همین تصمیم گرفتم از این خونه برم. آدمای این خونه رو بذارم و برم. دیگه نسبتی با هم نداریم. وایستا من پسرم. پسر کسی نیستم. برادر کسی هم نیستم. با این خونه و با مکارهای این خونه هیچ نسبتی ندارم. بگو تقصیر من چیه شروین؟ من تا حالا هیچ وقت تو این خونه اسبابش و شرکت و هیچی رو نخواستم. خودت نه، ولی زنت که همینو میخواست. که نیلو بیا تو زندگی ما، این خونه هم برای همیشه به نام این بشه. منم به نامت کردم دیگه، بهش بده. شماها همتون با زندگیم بازی کردین.
شماها با توطئه هاتون زندگی رو بهم زهر کردی. این تلخی هیچ وقت از زندگیم نمیره. به خاطر همین برای همیشه از این خونه میرم. نه شاید دیگه هم بر نگردم. نه خداحافظ. نه شروین، نمیتونی اینطوری بدی. شروین نمیتونی اینطوری تنها بذاری. شروین وایستا، شروین وایستا، التماست میکنم. دوتا عاشق رو جدا کردیم مامان. بعد گریت برای چیه؟ ها؟ تو چرا داری گریه میکنی؟ یه لحظه وایسا، الان حالتو خوب میکنم. بیا بگیرش. همینو میخواستی دیگه، بگیرش. همینو میخواستی دیگه که هر طور شده نیلا و شروین ازدواج کنن تا تو صاحب این خونه زندگی لعنتی بشی. نیروانا، نیلو به خاطر همین خودخواهیای تو بود که از دنیا رفت. اون مرد. ولی ما چی؟ ما کارمونو کردیم آقا. کار ما حله. همیشه همین خیالات تو سرت داشتی دیگه، نه؟ برش دار، جشن بگیر. عصبانی نیستم، دلم میسوزه. فقط دلم براتون میسوزه. یکی مال و منال و جایگاه الکیشو خواست حفظ کنه، اون یکی هم برای بالا کشیدن همش مجبور شد که عزیزترین کس زندگیشو فدا کنه. یکی خواهرشو از دست داد، اون یکی پسرشو. منم برادرم دیگه. یه عمر هم دیگه رو دلداری میدین و عشق عمو پاک میکنین، ولی نه اینجوری دلتون آروم میشه، نه عشقتون تموم میشه. شروین زنگ زد. خواهش کرد هر طور شده آیسانو راضی کنیم که ببخشتش. خواست که راضیش کنیم. شروین به منم زنگ زده. خب حالا نظرت چیه؟ ما همیشه نظر خودمونو به آیسان تحمیل کردیم. میخواست با شروین ازدواج کنه ولی دادیمش به عارف. نمیتونم فراموش کنم که این تصمیم چقدر به ما با آیسان ضربه زد. بیشتر از ما خانواده شوهرش اذیتش کردن. مامان، این دفعه باید بذاریم آیسان خودش تصمیم بگیره. هر تصمیمی که بخواد بگیره باید حمایتش کنیم، حتی اگه بخواد از شروین جدا بشه. تو راست میگی.
آیسان همیشه حرف ما رو گوش کرده. ما خیلی بهش ظلم کردیم. منم الان میخوام خودش برای زندگیش تصمیم بگیره. حالا این که بخواد بره دانشگاه خیلی خوبه. به این بهونه میتونه روزای تلخ زندگیشو راحت‌تر فراموش کنه. بچم از وقتی ازدواج کرده خندیدن، شیطنت، شادی، همه چیزو یادش رفته. وگرنه از نفس اون، از شور و شوق اون این خونه رونق داشت. همون لوکیشنی که براتون فرستادم همونجا وایستادم. پاساژ ستاره رو که رد کردیم بیاین سمتشم. بله من همونجا لباس مشکی پوشیدم. شروین هر روز میاد دفترم. از رفتارش پشیمونه. مرغش یه پا داره و هر جور شده میخواد ازت عذرخواهی کنه. نظر تو چیه؟ آیسان من چیزی رو میخوام که تو دلت بخواد. دیگه هیچ جوره اجبارت نمی کنم. هر تصمیمی که بگیری من، مامان و لیلا همه کنارتیم. فقط یه بار حرفمو بشنو. دلیلی برای گفتن و شنیدن نمونده. آیسان بدون تو میمیره. این عذاب وجدان منو میکشه. اینطوری تنبیه هم نکن. بهت التماس میکنم منو ببخش. میخوای تنبیه هم کنی تنبیه کن، ولی فقط منو ببخش. با این مسخره بازی ها وقت منو خودتو هدر نده. مسخره بازی نیست. آخه چطور بدون تو زندگی کنم؟ قبول دارم اشتباه کردم. بله شما بله من الان میام. प्रेम करत ना नैनों को दीजो नैन जुड़त हैं रोए प्रेम की ऐसी कठिन डगर है अंत नहीं है कोई दिल को लगा के लुट जाना इश्क है दिल को लगा के लुट जाना इश्क है इश्क में वफा का पैमाना इश्क है यार की गली में मर जाना इश्क है पल में बना दे जो दीवाना इश्क है यार की गली में मर
लुट जाना इश्क है, दिल को लगा के लुट जाना इश्क है, इश्क में वफा का पैमाना इश्क है, यार की गली में मर जाना इश्क है, पल में बना दे जो दीवाना इश्क है, यार की गली में मर जाना इश्क है, पल में बना दे जो दीवाना इश्क है। इश्क है, ये इश्क है, इश्क है, ये इश्क है, ये इश्क है, ये इश्क है, इश्क है, ये इश्क है, ये इश्क है, इश्क है, इश्क है, ये इश्क है, ये इश्क है, इश्क है, ये इश्क है। इश्क बस इश्क है, कोई भी नहीं शर्त वफा, इश्क बस इश्क है, कोई भी नहीं शर्त वफा, एक दीवानगी रग रग में जुनू जलता हुआ, दिल बुझे या के जले, कोई मिले या ना मिले, फैसला आप ही करता है कह इश्क खुदा, समझो नहीं के अफसाना इश्क है, जान को यही तो नजराना इश्क है, यार की गली में मर जाना इश्क है, पल में बना दे जो दीवाना इश्क है, यार की गली में मर जाना इश्क है, पल में बना दे जो दीवाना इश्क है। जिंदगी क्या थी कि जीने की तरह जी न सके, जिंदगी क्या थी कि जीने की तरह जी न सके, हम के झोंके थे जो सांसों की जगह चलते रहे, साथ रह के भी जलाती है जुदाई ऐसे, जैसे दीवाना कोई इश्क की आतिश में जले। زن داداش بفرما، برات یه سوپ داغ پختم، بخور بگو چطوره. باشه میخورمش. این روزا خیلی برام چیز میز درست میکنی که تستشون کنم. خوبه دیگه. خب پس برای کی درست کنم؟ این کارا رو برای مراقبت از من میکنی دیگه. همونقدر که داداشم رو دوست دارم، همونقدرم تو رو دوست دارم. یه رازی رو بهت بگم، علاقم بهت بیشترم شده. برای اینکه میخوای منو به زودی عمه کنی. اینقدر خوشحالم که نمیدونم چطوری بگم. از ته دلت میگی دیگه. معلومه که از ته دلم میگم. اینقدر منو به حرف نگیر، سوپو بخور بگو چطور شده. خودت پختی؟ خودم پختم. عالیه. باشه تو سوپتو تموم کن، من برم پیش ماما بگم با هم بریم بیرون. آیسان خیلی از رفتارم شرمنده‌ام. اگه میتونی منو ببخش. زن داداش، نمیخواد چیزی از شرمندگی بگی. من هنوزم خیلی دوستت دارم. حالا خیلی هم ازم تعریف نکنه یه خواهر شوهر بدجنس بشم. تو نمیتونی خواهر شوهر بدجنسی بشی. من خیلی مطمئنم تو خواهر شوهر خوب منی.
شما دوتا چی دارین میگین؟ درسات چطور پیش رفت؟ خوب پیش میرن. فکر کردم با زنده داشت مشورت کنم که چطوری کنکور بدم. همینطوری هم درست خیلی خوبه. دعا کن قبول بشم. شروین هر روز میاد دفترم. از رفتارش پشیمونه. مرغش یه پا داره و هر جور شده میخواد ازت عذرخواهی کنه. نظر تو چیه؟ آیسان، من چیزی رو میخوام که تو دلت بخواد. دیگه هیچ جوره اجبارت نمی کنم. هر تصمیمی که بگیری من، مامان و لیلا همه کنارتیم. تصمیم تو آیسان تصمیم همه ماست. چه بخوای برگردی پیش شروین یا ازش جدا بشی، هیچ عجله‌ای نیست. برای فکر کردن راحت باش. اگه دیگه نخواهش نمیذارم حتی سایه‌شم نزدیکت شه. میخوام با خیال راحت و بدون ترس تصمیم تو بگیری و اینو بدونی که برادرت تا آخرین لحظه کنارته. ما همیشه پشتتیم آیسان. من چیزی رو میخوام که تو دلت بخواد آیسان. هیچ جوره اجبارت نمی کنم. تصمیم تو تصمیم همه ماست. حتی اگه بخوای برگردی پیش شروین یا ازش جدا بشی، ما پشتتیم.
خاله جان حالتون خوبه؟ خاله جان غذا هم که نخوردین، خواهشن یه چیزی. هیچی نمیخوام، فقط شروینمو صدا کن. خیلی وقته که ندیدمش. شروین میاد، غذاتون رو بخورین. شروینم میاد خاله. هر وقت که اومد غذامو میخورم. برو بهش زنگ بزن. دلم خیلی تنگ شده. برو بهش زنگ بزن. مجبوریم، وگرنه تو این دنیا به میل خودمون فرزند کسی نمی شدیم. چیزیه که خدا برامون تصمیم میگیره. از این قصم میگیره که من تو این رابطه اسیر تو شدم. اگه از این قسمت خوشتون اومد برای دوستاتون هم بفرستید.